What's your name? What's your fucking name? Claire! Sherry, you come with me now, or say goodbye to Claire. Okay, I'll go. You better be taking me to my mom. Absolutely. Don't listen to him, he's full of shit. Stop hurting her, please! Don't tell me how to do my job. Stop! Let me go! Let me go! Obviously, nobody taught you manners. We'll fix that. Oh, yes, we will. Let me go! Let me go! I'll get you, you fucker! برایان آیرنز شاید منفورترین کاراکتر سری بازی های رزیدنت ایول نباشه، اما قطعاً یکی از منفورترین هاست. رئیس پلیس راکون سیتی که اولین بار تو بازی رزیدنت ایول 2 پاش به دنیای این فرانچایز باز شد. یه روح سرگشته که تو باطلاق فساد و ترس غرق شده و البته رابطش با شرکت بدنام آمبرلا. آیرنز با اون نگاه سرد و رفتارای عجیبش یه جورایی نماینده سقوط انسانیت در دل یه شهر نابود شده است. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 فکت جالب درباره برایان آیرنز از فرانچایز رزیدنت ایول. اسم کاملش برایان آیرنزه. آیرنز رئیس پلیس شهر راکون سیتی بود و دفتر اصلیش تو اداره پلیس راکون سیتی یا به اختصار RPD قرار داشت. آیرنز از قدرتش سوء استفاده میکرد تا کمک کنه آمبرلا رازها و فعالیت‌های غیرقانونیش رو پنهان و جنایت‌ها و ناپدید شدن آدم‌ها رو لاپوشونی کنه. آیرنز این کارو بیشتر با دریافت رشوه انجام میداد. اون ماهی تا $115,000 از آنت برکین میگرفت. همچنین با همسر آنت برکین یعنی ویلیام برکین که مخترع ویروس جی بود هم خیلی صمیمی بود و این سه تا به هم خیلی اعتماد داشتن. آیرنز با پولایی که آمبرلا میداد البته به رهبری آلبرت وسکر واحد ویژه استارز رو تو RPD راه انداخت و رئیسشون شد. از اونجایی که وسکر به همه خیانت میکرد شاید آیرنز خبر نداشته که وسکر با آمبرلا کار میکنه، ولی از طرفی چون وسکر و ویلیام برکین خیلی به هم نزدیک بودن نمیشه با اطمینان گفت. وقتی بازی رزیدنت ایول 2 اوریجینال در مراحل پایانی ساخت خودش قرار داشت، قسمتی از نقش آیرنز رو جدا کردن و ازش بیشتر یک کاراکتر شرور ساختن. یعنی در واقع قرار بود اون به جای ماروین برانا زخمی بشه و یه جورایی شاید آدم خوبه ماجرا بود. اسمش قرار بود گوردن باشه، ولی همکارای هیدکی کامیا یعنی کارگردان بازی رزیدنت ایول 2 بهش یادآوری کردن که رئیس پلیس از قبل یه اسم براش انتخاب شده. تو بازی اول رزیدنت ایول وقتی جیل یا کریس رو انتخاب میکنین رو نشان استارزشون امضای رئیسشون به اسم آیرنزه. آیرنز یه حضور ناخواسته تو مینی گیم مرسنریز رزیدنت ایول 3 هم داره. وقتی یه دور رو تموم میکنین یه زن بهتون یه کیف میده و یه مرد مرموز تو سایه پشتش رو صندلی نشسته. اگه خوب نگاه کنین یا روشنایی رو تنظیم کنین معلومه که اون شخص خود آیرنزه. البته قرار نبوده واقعا اون باشه یا معنای داستانی داشته باشه. احتمالاً فقط یه مدل موقتی بوده که نباید میفهمیدین کیه. اونطور که مشخصه سرگرمی آیرنز تاکسیدرمی یا زنده نمایی حیوانای مرده است. تو دفترش یه کلکسیون از حیوانای تاکسیدرمی شده داره: گوزن، پرنده و البته یه راکون. بزرگترین شکارش یه ببر سیبریه که تو راهروی منتهی به دفترش گذاشته و ظاهراً اونو تو قسمتی از روسیه شکار کرده. ببرای سیبری جزء در معرض انقراض‌ترین ببرای جهانن. یه فایل به اسم تاکسیدرمی لاگ تو بازی دیده میشه که خیلی ترسناکه. آیرنز اونجا نوشته دوست داره رو حیوانای بزرگتر کار کنه. از تنکافی ببر و بیرون ریختن دل و رودش حسابی کیف میکنه که از این نظر یه جورایی جفری دامر قاتل سریالی معروف رو به یاد میاره. تو نسخه اولیه رزیدنت ایول 2 که بهش میگن رزیدنت ایول 1.5 آیرنز خیلی فرق داشت. لباس آبی معمولی تنش بود، تو دفترش زخمی شده بود و هیچ وقت نشون ندادن زنده میمونه یا نه. تو نسخه انگلیسی بازی آمبرلا کرانیکلز و دارک ساید کرانیکلز گذشته‌اش رو سانسور کردن. تو نسخه ژاپنی مشخص میشه که اون یه سابقه جنایی داره و وقتی از آمبرلا رشوه میگرفته به 2 زن تجاوز کرده. ولی تو نسخه انگلیسی فقط گفته شده به جرم خشونت خانگی و کتک زدن زنش دستگیر شده. تو هر دو حالت قرار بوده ارزیابی روانی بشه، ولی هیچ وقت این اتفاق نیفتاده.
تو یکی از فایلای بازی منشیش نوشته آیرنز وقتی یه مجسمه رو تکون میدادن عصبانی شده و نزدیک بوده حسابی از کوره در بره. تو نسخه ژاپنی اوضاع خیلی دارک تره. منشی نوشته از جونش میترسه که این نشون میده که آیرنز احتمالاً منشیش رو کشته. تو رمان شهر مردگان کلر بعد از مرگ آیرنز یه تفنگ از رو جنازش برمیداره که مدل اسلحه لیان یعنی VP70 نه براونینگ HP خودش. آیرنز به 5 حالت مختلف میمیره بسته به اینکه چه بازی و چه سناریویی رو بازی میکنین. تو بازی اصلی تو سناریوی کلر A بیبی جی میکشتش. ولی تو سناریوی دوم ویلیام نصفش میکنه. تو نسخه ریمیک مرگش آرومتره و بیبی جی از سینش میپره بیرون مثل یه صحنه تو فیلم ایلین. تو دارک ساید کرونیکلز هیولای جی از بدنش در میاد. I bleed. That's not supposed to happen. تو سناریوی غیر رسمی بازی ریمیک رزیدنت ایول 2 که نقش کاترین وارن یعنی دختر شهردار راکون سیتی رو بازی میکنین، اون آیرنز رو میکشه و فرار میکنه. صدا پیشه آیرنز تو بازی اوریجینال گری کرافورد بود که در سال 2020 از دنیا رفت. یه چیز جالب دربارش اینه که صدای رابرت کندوی اسلحه فروش هم تو همون بازی کار خودشه. احتمالاً صدای راننده کامیون تو صحنه اول بازی هم هست ولی نمیشه قطعی گفت. تو بازی دارک ساید کرونیکلز آیرنز رو جی بی بلان یه بازیگر فرانسوی صدا پیشگی کرده که نقش بین رو تو بتمن بازی کرده. بعدن تو رزیدنت ایول دیجنریشن و رزیدنت ایول 6 هم صدا پیشگی کرده. آیرنز شاید یه قاتل زنجیره‌ای بوده باشه. در اون زمان کلی قتل تو شهر رخ داده بود ولی به خاطر موقعیت سازمانیش و همچنین شیوع ویروس هیچ وقت تحقیقی دربارش انجام نشد. اینو تو فایل راکون تودی تو رزیدنت ایول اوتبریک میشه دید. اگه آیرنز دستگیر میشد با یه لیست بلند بالا از اتهامات روبرو میشد: رشوه، دستکاری مدارک، شکار غیرقانونی، آزار، تجاوز، مرده‌بازی و قتل و حتی اتهامات بیشتر. 29 سپتامبر 1998 آیرنز تو ساختمون RPD با یه جنین جی که دوستش ویلیام برکین به وجود آورده بود کشته شد. یه جورایی میشه گفت رشوه‌هایی که از آمبرلا میگرفت سرآخر بلای جون خودش شد. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شما این با معرفی 15 تا از سخت‌ترین بازهای بازی‌های سولز لایک. شوالیه آرتوریاس که به عنوان آرتوریاس ابس واکر هم شناخته میشه، یه باس بسیار سخت تو DLC بازی دارک سولز 1 که تو منطقه رویال وود باهاش مبارزه میکنین. سرعت و چابکی آرتوریاس میتونه خیلی دردسرساز باشه و اجازه فکر کردن رو ازتون بگیره، اما داش کردن